معمولا این حجم از چادر رو یا کنار کوله‌تون قرار میدید با این بندا فیکسش میکنید یا زیر کوله قرار میدید یا به سختی داخل کوله. هم یه روش بهتر رو امتحان بکنیم تا چادر فضای کمتری رو بگیره. اول از همه محتویات چادر رو از پکش جدا میکنیم و تیرک و میخ رو کنار کوله‌تون قرار میدید. بعد میتونید خود چادر و پوش دوم رو کوچیک‌تر تا بزنید تا حجم کمتری داشته باشه. و قسمتی از کوله که برای دسترسی بهتر به چادر هستش زیر کوله است که خودش جا داره. موقعی که میخواین چادر رو برپا کنید اول از همه بتونید چادر رو سریعا دسترسی داشته باشید و این زیر کوله قرار میگیره. و به این صورت دیگه کوله‌تون مرتبه و حجم بزرگی بیرون از کوله‌تون نیست. نظرتو حتما برای من راجع به این روش کامنت کن.